اینجا رستم دیگه واقعا خودش رو ته خط میبینه و پیش خودش میگه خدایا من اگه توی این جنگ امروز نمیرم دیگه هیچ وقت نمیمیرم. دیدیم که رستم در ادامه اون مسیر هفت خان به کیکاووس میرسه بالاخره، کیکاووسی که اسیر و نابینا هست و متوجه میشه که الان باید به سراغ دیو سپید بره تا اون رو بکشه و خون دیو سپید رو بیاره توی چشمای نابینای کیکاووس و بقیه پهلوانا بریزه تا نابینایی ازشون برطرف بشه. اولاد رو بر میداره و به سمت جایی حرکت میکنه که دیو سپید اونجا هست. حوالی غروب و شب هنگام میرسن به اون منطقه‌ای که دیو سپید هست. از دور میبینن که یک شهرکی هست که پر از دیو هست و البته یک غار هم هست که طبق همون نشونیایی که کیکاووس داده بود دیو سپید احتمالاً توی همون غار هست. رو میکنه به اولاد و میگه خب استاد تا الان هرچی ما اومدیم تو راست و درستشو به ما گفتی و الان هم چالش اصلی هست دیو سپید، تکلیف چیه؟ من باید چیکار کنم؟ اولاد هم براش توضیح میده که همونجور که قبلا هم دیدی دیوها شبا بیدارن و روزها میخوابن، یعنی عادت دیوها این هست که شبا بیدار باشن. دیو اینجوریه، با احترام به شب زنده‌داران عزیز، ولی دیو اینجوریه که شب بیدار هست و تو باید صبر کنی تا فردا صبح اونها که خوابیدن تو میتونی حمله کنی و شکست دادن اینها هم راحت هست در اون صورت. رستم هم میگه باشه استراحت میکنیم و میخوابن. صبح که آفتاب طلوع میکنه رستم از بلندی میبینه که تقریبا همه دیوها رفتن خوابیدن غیر از یک تعدادی که برای پاسبانی بیدار هستن. طبق معمول دوباره دست و پای اولاد رو به یک درخت میبنده و خودش هم آماده حمله به اون شهرک دیوها میشه. دوباره مثل همون حمله قبلی به ارجنگ سوار رخش میشه و با یک عربده و نعره اسم خدا رو میاره و اسم خودش رو میاره و حمله میکنه به دیوهایی که تازه چشمشون گرم خواب شده. و خب اینم تخصص رستم هست که یک نفری به قلب سپاه دشمن بزنه و اونها رو غافلگیر و پراکنده کنه. بخش زیادی از اون دیوهای اونجا رو میکشه و خودش رو به اون غاری میرسونه که دیو سپید اونجاست. چشمش رو که باز میکنه میبینه یک غار جهنمی، یک چاه ویل جلوش هست و جز تاریک چیزی اون تو نیست. وارد اون غار میشه، چشماشو میمالونه تا ببینه توی اون تاریکی چیزی میبینه یا نه. بعد که چشماش به تاریکی عادت میکنه تازه میفهمه دلیل اون تاریکی و سیاهی چی هست. یک کوه سیاه توی اون غار هست و این کوه سیاه همون دیو سپید هست. دیو سپید در توصیفش اومده که بدن و صورت سیاهی داره و موهاش سفیده و اصلا به خاطر همین بهش میگن دیو سپید. و رستم از دیدن دیو سپید به اون عظمت و بزرگی وحشت زده میشه و با همون سطح بالای آدرنالین شمشیرش رو میکشه و یک پای دیو سپید رو قطع میکنه. دیو سپید با همون پای قطع شده جنگ رو ادامه میده و با رستم گلاویز میشه و اینقدر از دو طرف خون ریخته میشه که خاک کف غار تبدیل به گل میشه. اینجا رستم دیگه واقعا خودش رو ته خط میبینه و پیش خودش میگه خدایا من اگه توی این جنگ امروز نمیرم دیگه هیچ وقت نمیمیرم. انقدر که این جنگ براش ترسناک و وحشتناک هست. و از اون طرف هم دیو سپید توی دل خودش میگه انگار امروز روز مرگ منه، من اگه امروز زنده بمونم جوری از مازندران فرار میکنم که دیگه هیچ کس منو توی مازندران نبینه. میبینیم همچنان این گفتگوها همخوان و هماهنگ هست با بقیه داستانهای هفت خان که دیو و حیوان و شیر و اینها صحبت میکنن و فکر میکنن. به هر حال وسط همین نجواهای شخصی است که رستم میپره و گردن دیو سپید رو میگیره و یک فن جدویی دیو سپید رو میخوابونه زمین و بدون معطلی خنجر رو در میاره و جگر دیو سپید رو بیرون میکشه و دیو سپید رو میکشه. انقدر دیو سپید بزرگ هست که وقتی کشته میشه جنازه دیو سپید کل اون غار رو اشغال میکنه و رستم به زحمت از اون غار خارج میشه. پیش اولاد میره و اولاد رو باز میکنه. جگر دیو سپید هم توی دستش هست و
آماده میشن که برگردن به سمت کیکاووسی که همچنان نابینا هست و توی اون اسارتگاه منتظر هست. اولاد وای میسته و حرکت نمیکنه و یک کنایه‌ای میزنه به رستم، میگه حاجی ما یک قول و قراری با هم داشتیم و تو قرار بود پادشاهی مازندران رو به ما بدی. چی شد؟ ما که همش اسیر هستیم و هر جا میری ما رو به درخت میبندی و گروگان کشی میکنی. این پادشاهی مازندران یادت نره چی شد؟ این همه مأموریت رفتیم، دیو سپید کشتیم، ارژنگ کشتیم، این پادشاهی مازندران پس کی به ما میرسه؟ رستم هم جواب میده مرد حسابی، شاه مازندران که هنوز سر جاشه و اون قول مرحله آخر هنوز مونده. بریم اول کیکاووس حالش خوب بشه، بعد تکلیف شاه مازندران رو روشن میکنیم و بعد از اون من سر قولم هستم، پادشاهی مازندران مال تو هست. الان حرکت کنیم به سمت کیکاووس. بعد از این مکالمه حرکت میکنن به سمت کیکاووس و میرسن به اون اسارتگاه. رستم هم میره جلو و جگر دیو سپید رو تحویل میده و میگه مأموریت انجام شد قربان، این هم خدمت شما نابینایان عزیز، دیگه هر کار میخواید بکنید انجام بدید. کیکاووس باورش نمیشه، از جا میپره و با خوشحالی توی همون حال نابینایی میگه درود بر شرفت، درود بر اون مادری که تو رو زایید، رحمت بر اون شیری که تو خوردی، درود بر زال که پدر تو بود. اصلا من چقدر خوش شانسم که همچین پادشاهی دارم که تو پهلوانم هستی. و بعد از تمجید فراوان طبق همون دستورالعملی که داشتن، هر کدوم چند قطره از خون دیو سپید رو توی چشماشون میریزن و نابینایی برطرف میشه. بعد از اینکه بیناییشون رو به دست میارن، یک هفته جشن برگزار میکنن. بعد از اون اسارت و نابینایی و معطلی و اینها، یک هفته به جشن و شادی میرسن و روز 8 مجددا حمله میکنن به دروازه مازندران و شروع میکنن به قتل و غارت و یه جورایی میرن برای انتقام این رنجی که این مدت داشتن. ولی بعد از 1-2 روز کیکاووس دست نگه میداره و به لشکریانش میگه آدمکشی فایده نداره، ما اینجا وایستیم همون بلایی سرمون میاد احتمالاً که دفعه قبلی اومد و الان باید یک نامه‌ای بنویسیم برای شاه مازندران و تکلیف رو روشن کنیم. بعد یک نامه‌ای برای شاه مازندران مینویسه که همزمان ترس و امید رو به دلش بندازه. نامه رو اول با اسم خدا شروع میکنه و حمد و ستایش میکنه از خدایی که همه این جهان رو آفریده و همه چیز رو طبق عدالت و انصاف خلق کرده و بعد اشاره میکنه که مبنای همه چیز توی این جهان عدالت هست. تو هم ای شاه مازندران اگر عادلانه و منصفانه به قضیه نگاه کنی، میبینی که من از تو بهترم. من ارژنگ رو کشتم، دیو سپید رو کشتم، اصلا خبر داری اینا کشته شدن؟ من از اسارت تو فرار کردم، این طلسم و نابینایی که به چشمای من گذاشته بودی همه رو رفع کردم. من تمام این مراحل رو طی کردم، دهنتو سرویس کردم به قول معروف و تو ضعیفتری و الان هم تخت و تاج رو بذار توی همون دربار خودت، مثل چاکرا مثل بنده ها بیا به خدمت ما، ابراز بندگی کن، یک باج و مالیاتی هم برات میبندیم، هم جون خودت حفظ کن و هم مازندران رو از کشتار و غارت نگه دار. خودت هم بشو حاکم نیابتی ما توی همین مازندران. وگرنه همون رستمی که ارژنگ رو کشت، دیو سپید رو هم از پا در آورد، میاد سراغت و شما هم حریفش نمیشید. با همین جملات نامه رو تموم میکنه و نامه رو میده به دست یکی از پهلوانان نیشابور به اسم فرهاد و به فرهاد نیشابوری میگه این نامه رو ببر تحویل شاه مازندران بده.